دوستان سلام، به کانال پارادوکسیلی خوش اومدید. موضوع این ویدیو تفسیر برگی ناخونده از تاریخمونه که مطمئناً خیلیاتون ازش خبر ندارید. برای اثبات این جمله باید اول از جزئیات ازدواج و روز عروسی محمد رضا شاه و ملکه فوزیه آگاه باشین. بدون عجله و قضاوت تا انتهای این ویدیو با ما همراه باشید. اسم این ویدیو پیشگویی ام از زندگی و مرگ محمد رضا شاه پهلوی. بریم به تهران سال 1317. رضا شاه پادشاه ایران تو فکر انتخاب ملکه آینده ایران و همسری مناسب برای ولیعهد جوانش محمد رضا است. نخست وزیر وقت ایران محمود جم مأمور انجام این وظیفه میشه، چرا که اون تو گذشته هم همسرای مناسبی واسه خواهرای رضا شاه انتخاب کرده بود. نخست وزیر بعد از بررسی گزینه‌های ایرانی به این نتیجه میرسه که همسر مناسب ولیعهد رو از خاندان‌های سلطنتی کشورهای مسلمان انتخاب. در نتیجه تحقیقات نخست وزیر گزینه مناسب یکی از دو خواهر فاروق پادشاه مصر بوده، یعنی فائزه یا فوزیه. واسه این کار ایران سفیر جدیدی رو به مصر فرستاد و سفیر بدون تدارک کافی پیشنهاد ازدواج رو با نخست وزیر مصر در میون گذاشت. نخست وزیر مصر هم درجا پیشنهاد رو رد کرد، چون معتقد بود که ازدواج یک شاهزاده سنی مسلک با ولیعهد کشوری که مذهب رسمی شیعه اثناعشریه عقلانی نیست و نتیجه‌ای جز فاجعه نخواهد داشت. وقتی این خبر به رضا شاه رسید عصبانی شد و معتقد بود سفیر بی تدبیری کرده و کارش رو درست انجام نداد و دستور داد سفیر جدیدی به مصر فرستاده بشه. رضا شاه واسه ولیعهدش دنبال دختری بود که نه تنها از خاندان سلطنتی و ریشه دار باشه، بلکه رسم و رسوم درباری رو هم خوب بشناسه. سفیر جدید ایران تو مصر با اعضای خاندان سلطنتی مصر از در دوستی وارد شد و بعد از مدتی اعتماد فاروق پادشاه مصر رو به خودش جلب کرد. وقتی مطمئن شد همه چیز مهیاست، پیشنهاد ازدواج ولیعهد ایران با یکی از خواهران فاروق پادشاه مصر رو مطرح کرد. تو این شرایط رضا شاه به این نتیجه رسیده بود که گزینه مناسب فوزیه است. از طرف دیگه محمد رضا ولیعهد ایران از اینکه پدرش و نخست وزیر در جستجوی پیدا کردن همسری برای اون بودن بیخبر بود. تنها زمانی از این قضیه با خبر شد که کار از کار گذشته بود و فاروق و رضا شاه در مورد وصلت دو خانواده حاکم بر مصر و ایران به توافق رسیده بودند. فوزیه در بین 4 خواهر فاروق از همه بزرگتر بود و اون موقع 17 ساله، ساده دل و کم تجربه بود و همه عمرش رو تو کاخهای محفوظ و پرجلال و جبروت اما بدور از واقعیت‌های اغلب پرتنش دنیا گذرانده بود. بالاخره بعد از رضایت فوزیه و اتمام سلسله مراتب خواستگاری در روز 27 ماه می سال 1938 مصادف با 6 خرداد ماه سال 1317 اعلامیه همزمان تو تهران و قاهره منتشر شد و نامزدی ولیعهد ایران با شاهزاده فوزیه رو اعلام کردند. تو همون زمان معلمی برای تدریس زبان فارسی به ملکه آینده و مصری الاصل ایران انتخاب کردند تا علاوه بر تسلط کامل به زبانهای عربی و فرانسوی و چند زبان دیگه، زبان فارسی رو هم یاد بگیره، حتی اگه یک ته لهجه عربی هم موقع فارسی صحبت کردن داشته باشه. اما مشکل اصلی لهجه عربی ملکه آینده ایران نبود. مشکل اصلی این بود که تو قانون اساسی ایران سر راه این ازدواج یک مانع وجود داشت. به حکم این قانون تنها فرزند یک مادر ایرانی الاصل میتونست ولیعهد ایران بشه. اما فوراً مجلس به دستور رضا شاه لایحه‌ای به تصویب رسوند که بر اساس اون فوزیه ایرانی الاصل قلمداد شد. بالاخره ساعت 11 صبح 24 اسفند ماه سال 1317 مراسم عقد محمد رضا ولیعهد ایران و فوزیه شاه دخت مصر در عین تجمل تو قاهره و در قصر عابدین برگزار شد. مراسم با تلاوت قرآن کریم شروع و در ادامه با برنامه‌های سرگرم کننده ادامه پیدا کرد. و اما موسیقی. فاروق برای جشن عروسی خواهرش هرم چهارم صدای مصر یعنی ام کلثوم رو دعوت کرده بود. خواننده‌ای که محبوب ترین چهره تاریخ معاصر جهان عرب بود و هست. نماد و صدای مصر و تمامی ممالک عربی، زنی عیار و بخشنده و وطن پرست. اون روز ام کلثوم در مقابل شاه ایران و ملکه مصری الاصلش 3 ترانه به صورت زنده اجرا کرد. اما ترانه دوم خواسته و یا ناخواسته سرنوشت این ازدواج و در نهایت سرنوشت نهایی پادشاه ایران رو بیان می‌کرد. اسم این ترانه علی بلد المحبوب بود. در ادامه ویدیو راجع به این ترانه و پیشگوییش مفصل صحبت می‌کنیم. اما وقتی ام کلثوم 3 ترانه‌اش رو اجرا کرد، اگرچه ترانه‌ها به زبان عربی بود و
محمد رضا ولیعهد ایران فقط کمی زبان عربی بلد بود، اما به پاس این اجرای زیبا سنجاقی به شکل تاج گل مروارید و بسیار ارزشمند به کلثوم هدیه داد که این سنجاق سینه در سال 2009 در یک حراجی تو دبی به قیمت $30,000 به فروش رسید. کم و بیش در تمام مدتی که ولیعهد تو مصر بود، روزنامه الاهرام، روزنامه نیمه رسمی دولت مصر، هر روز تصویری از مهمونای ایرانی و شاه داماد جدید خاندان سلطنتی مصر تو صفحه اولش به چاپ میرسون. تو تصاویری که از مراسم ازدواج و مهمونها و دیدارهای رسمی تو قاهره به جا مونده، تصویر اغلب غمزده ولیعهد تو لباس نظامی ساده به وضوح با جلال و جبروت کاخهای فاروق و لباسهای منیل دوزی خدمتکارها، کلاه‌ها و دامنهای گرون قیمت زنان دربار تناقض داشت. از همون تصویرها میشد فهمید که عادتها و سنتهای مجنن و اروپازدهی دربار فاروق که فوزیه هم عمر خودش رو تو اونجا گذرانده بود، با فضای دربار نوپای پهلوی تضادی آشکارا و جدی داشت. معلوم بود که ارزش‌های زیبای شناختی فوزیه با معیارهای زنان دربار پهلوی همخونی نخواهد داشت. در هر صورت تو فروردین سال 1318 ولیعهد با نوعروسش به ایران برگشت. استقبالی پرشکوه براشون تدارک دیده شده بود. انگار رضا شاه می‌خواست به کمک عظمت این استقبال با جلال و شکوه دربار فاروق برابری کنه. به علاوه مهمونی‌های متعددی این پیوند سلطنتی رو به سبک ایرانی جشن گرفتند. خیابون‌های تهران همه چراغونی شده بود. تو هر محله‌ای حجله‌ای یا طاق نصرتی فضای جشن و سرور ایجاد می‌کرد و ازدواج شاهانه و ورود عروس و داماد به ایران رو تبریک می‌گفت. در ادامه شاه و ملکه آینده ایران تو کاخی زندگی می‌کردند که در مقایسه با عظمت کاخ‌های فوزیه خیلی با شکوه نبود، ولی بدون شک مهمترین مشکل زندگی مشترک اونها ابهت و سبک معماری این و یا اون کاخ نبود. موزل اصلی دخالت‌های دائمی برادرها و خواهرای ولیعهد و بیش از همه مادر سخت پرجذبش تو امور زندگی نوعروس. با احترام به حریم خصوصی انسان‌ها، ما اینجا وارد زندگی شخصی و مسائل تایید شده یا نشده زندگی خصوصی شاه و ملکش نمیشیم. به گفته محمد رضا شاه، پدرش رضا شاه به 2 دلیل فوزیه رو برای همسری پسرش انتخاب کرد. از یک طرف تاکید داشت همسر من شاهزاده خانومی اصیل و از خاندانی نجیب باشه و از طرفی هم میل داشت دربار ایران با خانواده سلطنتی دیگه‌ای نسبت سببی پیدا کنه و روابط ایران با یکی از کشورهای دوست و نزدیک محکم‌تر بشه. تو کتاب مأموریت برای وطنم شاه شرحی تلخ حتی معترض از اولین ازدواج خودش ارائه میکنه و میگه میدونم کسی به من ایراد نخواهد گرفت اگه بگم که به همون اندازه که یک نفر روستایی حق داره تو زندگی خصوصی و خانوادگیش از آزادی بهره مند باشه، پادشاه هم باید از این حق ابتدایی برخوردار باشه. تاکید میکنه که تو کشورهای متمدن روابط خصوصی خانوادگی رو محترم میشمرن و هیچ گونه دخالت و تجاوزی رو تو این حق مجاز نمیدونن و من هم میخوام همین از تو زندگی خصوصی من رعایت بشه. محمد رضا شاه در مورد ازدواجش با فوزیه یادآور میشه که درست تو همون روزی که دربار با صدور اعلامیه خبر ازدواج رو به اطلاع ملت ایران رسوند، اون هم همون لحظه از این تصمیم پدرش در مورد زندگی خصوصی خودش خبردار شد. اون زمانی که رضا شاه و ولیعهدش در کار تدارک ازدواج شاهانه بودند، آلمان نازی اروپا رو هر روز بیشتر به خاک و خون میکشید. ایران یک بار دیگه بی‌طرفی خودش رو اعلام کرد، ولی رضا شاه و ولیعهدش هر دو میدونستند که ابرهای تیره در افقند. تو اون روزهای پرتنش و پر اضطراب جنگ جهانی، رضا شاه هر روز بیشتر و بیشتر ولیعهدش رو درگیر مسائل جاری مملکت میکرد و تو خیلی از موارد نظرش رو قبل از اتخاذ تصمیمی میپرسید. رضا شاه تو یکی از جلساتش با نمایندگان مجلس گفت درسته که ما متکی به قوای منظم و سیاست بی‌طرفی خودمون هستیم، ولی این کافی نیست، بلکه باید کلیه افراد کشور برای روزهای سخت آماده بشن. تو سال 1318 شاید تنها خبر خوش برای خاندان سلطنتی ایران تو 5 آبان ماه اون سال رخ داد. یعنی وقتی که دربار تو اعلامیه‌ای تولد اولین فرزند ولیعهد و فوزیه رو به مردم اطلاع داد و متذکر شد که این اولین فرزند دختری به نام شهنازه. سال 1320 رضا شاه یادداشت‌های هر روز تندتر و تهدیدآمیزتر شوروی و انگلستان رو نادیده می‌گرفت و به اشارات نگرانی این دو کشور از حضور آلمان‌ها تو ایران هم توجهی نشون نمیداد. پدر و پسر هر دو بر این باور بودند که تنها دولت ایران میتونه
در مورد چند و چون حضور اتباع کشورهای دیگه از جمله آلمان‌ها تو ایران اظهار نظر و تصمیم گیری کنه. اما در واقع نمیدونستند که برخی از جزئیات حمله از مدت‌ها پیش طراحی و سازماندهی شده بود. بالاخره در حدود ساعت 4 صبح 25 اوت سال 1941 مصادف با شهریور 1320 در عملیاتی تحت نام چهره ارتش سرخ شوروی از شمال و نیروهای انگلیس از جنوب به ایران حمله کردند. در روزی که حملات دو کشور آغاز شده بود، رضاشاه وقتی که با فرزندانش طبق معمول نهار می‌خورد، اونقدر عصبانی و نگران به نظر می‌رسید که هیچکس حتی ولیعهد هم جرأت نکرد لب به سخن باز کنه. رضاشاه صرفاً به فرزندانش خبر داد که روس و انگلیس به ایران حمله کردند و کار من دیگه تمومه. انگلیس‌ها کار خودشون رو خواهند کرد. پیشبینی رضاشاه درست بود. اون به تبعید رفت و محمد رضا ولیعهدش پادشاه ایران شد. نهادهایی که رضاشاه در طول سالهای سلطنتش ایجاد کرده بود با تلنگری در هم فرو ریخت. این فروپاشی‌ها در عرصه عمومی نبود. حتی در ازدواج‌هایی که رضاشاه برای فرزندان خودش حکم کرده بود هم صدق می‌کرد. به محض غیبت پدر از صحنه، این مسخطه‌ها یکی بعد از دیگری به جدایی و طلاق انجامید. در واقع پیش از غیبت رضاشاه از صحنه، ازدواج‌هایی که برای دو دختر شمس و اشرف ترتیب داده بود در عمل پایان گرفته بود و هر یک از شاه دخترها مردان تازه‌ای رو اغلب در پس پنهان وارد زندگیشون کرده بودند. رابطه ولیعهد با همسرش فوزیه هم به دلایلی در آستانه فروپاشی بود. از طرفی هم فوزیه با مادر و خواهرای شاه روابطی پرتنش، حتی پرخصومت پیدا کرده بود. مادر شاه دائم در همه مسائل زندگی پسرش دخالت می‌کرد. خواهرای شاه به ویژه یکی از اونها هم دست کمی از مادرش تو این زمینه نداشت. فوزیه در مقابل حریف این زنان نبود. خجالتی و گوشه‌گیر بود. احساس تنهایی می‌کرد. به علاوه به دلایلی که روشن نیست، همه خدمه مصری که از مصر همراه فوزیه به ایران اومده بودند، از کار برکنار شده و از دربار اخراج شده بودند. حتی سفیر مصر و همسرش که از دوستای فوزیه بودند و به همین خاطر به تهران اعزام شده بودند، به ندرت اجازه دیدار با ولیعهد و شاهزاده فوزیه رو پیدا می‌کردند. در فاصله سالهای 1322 تا 1325 محمد رضا شاه 2 بار مورد سوء قصد قرار گرفت و در هر 2 مورد جون سالم به در برد. 7 سال بعد از ازدواج فوزیه به حالت قهر و به بهانه استراحت به مصر برگشته بود. در اون چند سالی که زندگی سیاسی شاه فراز و فرودهایی داشت، زندگی خصوصیش هم از دگرگونی‌ها و بحران‌ها در امان نبود. فوزیه از بازگشت به ایران امتناع داشت. شاه چند بار حرکاتی کرد که یک نشونی از تلاشش برای آشتی مجدد با همسر غایبش بود. مرتب پیغام می‌فرستاد و فوزیه رو به بازگشت به تهران دعوت می‌کرد. در قاهره هم شایعات فراوانی در مورد چند و چون روابط ملکه فوزیه با پادشاه ایران و علت برنگشتن فوزیه به ایران رواج داشت. به هر دلیل که بود، فوزیه به رغم تلاش‌های شاه به ایران برنگشت. بالاخره در 25 آبان ماه سال 1326 همه این شایعات به نوعی پایان گرفت. دربار تو بیانیه‌ای رسمی از جدایی شاه از فوزیه خبر داد. بنابراین اعلامیه، ملکه فوزیه سال پیش به توصیه پزشکان معالجش تهران رو به قصد قاهره ترک کرد. این طبیبان نگران وضع مزاجی ملکه بودند و گمان داشتند که تغییر آب و هوا بهبودی در حال ایشون ایجاد خواهد کرد. همان اتباع حال به این نتیجه رسیدند که هوای تهران برای سلامت ایشان خطرناک است و او را از رجعت به ایران منع کردند. بیانیه دربار با این عبارات پایان گرفت که شاه با در نظر گرفتن سلامت و سعادت ملکه فوزیه تصمیم گرفتند که ایشان به ایران باز نگردند و ازدواجشان بر اساس توافق طرفین پایان گرفت. این ماجرای اولین ازدواج محمد رضا شاه پهلوی و همسر اولش فوزیه بود که پدرش رضا شاه برای انتخابش حتی مشورتی هم در این زمینه با پسرش نکرده. فرمان پدر بود و اطاعت پسر. سالها بعد از انقلاب در ایران شاه به مصر رفت و در اونجا از دنیا رفت. اما معنی ترانه‌ای که به زبان عربی در روز عروسی فوزیه و شاه توسط کلثوم افسانه‌ای خونده شد چی بود؟ علی بلد المحبوب به معنی به شهر محبوبم، با آهنگی از ریاض اصفهانی و با شعری از احمد رامی. به متن شعر دقت کنید. بعضی مصرع‌ها دقیقاً حکایتگر زندگی شاه و فوزیه است. مرا به شهر محبوبم ببر که آتش دیدنش در این جدایی سوزنده مرا زیر و رو کرده. عزیزم،
دلم با توست و تمام شب را با تو بیدار میمانم. چشمهایم آرزو میکنند خوابت را ببینند. من از تو گلایه میکنم و تو دلداریم میدهی. خوشا به من وقتی دیدنت شاد و حضورت آرامم میکند و خوشا به آن لحظه که چشم در چشم با تو حرف بزنم. به این مصرع و ادامه شعر بیشتر دقت کنید. ای مسافری که بر دریای نیل سفر میکنی، من در مصر یاری دارم، از دوریش خواب به چشمانم نمی آید. مرا ببر به شهر محبوبم، مرا ببر به شهر محبوبم. علی بلد المحبوب. این ترانه به سبک عربسک یا همون عربی قدیمیه و بسیار حال و هوای غمگینی داره. و اینکه کلثوم چرا یه همچین ترانه غمگینی رو برای روز عروسی انتخاب کرده بود، خودش جای تأمل و سواله. مفهوم این ترانه سالها بعد از اون عروسی به نوعی تعبیر شد. شاه و فوزیه از هم طلاق گرفتند و فوزیه به قاهره برگشت. و در طرف دیگه بعد از انقلاب در ایران، شاه بعد از خروج از ایران به مصر و قاهره اومد و در اونجا در نهایت به دلیل بیماری سرطان از دنیا رفت و در قاهره به خاک سپرده شد. اینکه فوزیه دوباره به مصر برگشت چیز چندان عجیبی نیست. در هر صورت فوزیه مصری بود. ولی چطور میشه که محمد رضا شاه دوباره به مصر و قاهره برمیگرده، جایی که اولین ازدواج ناموفق خودش رو اونجا تجربه کرده بود؟ و این تقدیری بود که اون روز با صدای کلثوم به نوعی به گوش شاه و فوزیه رسید. نکته خیلی عجیب‌تر اینه که یک خواننده خیلی معروف مثل کلثوم فقط قرار 3 ترانه در روز عروسی بخونه و 2 از اون ترانه‌ها بسیار غمگین بودن که این ترانه مفهوم بسیار غمگین‌تری داره و میل نرفتن رو بیشتر تو انسان به وجود میاره. مثلا ترکا وقتی که میخوان شب قبل از عروسی برای دختران خودشون حنا بندون بگیرن، یه همچین اشعاری رو که از سر نارضایتی دختر میخواد به خونه بخت بره و نه اینکه نارضایتی، یه غم ترک خونه توسط دختر رو دارن بازگو میکنن. وقتی شما قرار 3 ترانه فقط اجرا کنید تو این مراسم، انتخاب این ترانه چیز بسیار عجیبیه و نهایت امر بعد از این همه سال دقیقاً همون جوری که گفته میشه اینها برمیگردن به شهر. به نظر شما این عجیب نیست که هم محمد رضا شاه و هم فوزیه درست بی هم اما دوباره به اون شهر برگشتند و عجیبتر این که هر دو در اون شهر از دنیا رفتند و در شهر قاهره، همون جایی که با هم به دنیای تحول پا گذاشته بودند، به خاک سپرده شدند. قضاوت رو به شما میسپاریم و تا ویدیویی دیگه شما رو به خدای بزرگ میسپاریم. وقتتون بخیر، به امید دیدار.